اینجا تالشه، سرزمین رنگ ها و سرزمین من، یعنی الهه. یه زن ایرانی خیاط لباس کودک. وقتی آدرینا 2 ماهه بود دلم میخواست براش با همین دستام لباس بدوزم. همینم شد. حالا با عشق نه فقط برای آدرینا که برای همه بچه‌های سرزمینم ایران لباس میدوزم. رسیدگی به خونه و آدرینا برام خیلی مهمه. خودم رو هم فراموش نمی کنم. مسیر خونه تا کارگاه کلی ایده به ذهنم میرسه. مگه میشه مسیر رفت آمدت این شکلی باشه و خلاقیت تو وجودت نجوشه؟ دو سال پیش این چراغ فقط این خونه رو روشن میکرد. اما حالا 15 تا خونه تو همین روستاهای اطراف. قدم اول تو کار ما سفارش گرفتنه. و این شروع یه مسیره. با قیچی اول دلم هری میریزه. میگم نکنه خراب شه. اما تصویر بچه‌ها تو لباس‌های رنگیشون به دستام جرأت میده. آستین رو به تنه و گلها رو به یقه می‌دوزم تا بشه حس خوب زندگی. بعد از پایان روز و تحویل سفارشات، همسرم میگه از لبخندت معلومه که زحماتت به نتیجه رسیده. اینجا برای اینکه لباس‌ها و لبخندهای بیشتری بسازیم، همگی در کنار هم هستیم.